Hello, this video is about the Jews in the purpose of God. سلام. این ویدیو درباره یهودی ها در نقشه و هدف خدا هستش. The Jews, or the Israelites, as they're also known, take up a large part of the Bible. یهودی ها که در کتاب مقدس بنی اسرائیل هم خطاب میشن، میبینیم که یک بخش بزرگی از کتاب رو در موردش صحبت شده. And a lot of the Old Testament is all about Israel, the Jews, and God. و بخش زیادی از عهد عتیق درباره اسرائیل، یهودی ها و خدا هستش. But when we get to the New Testament, the focus seems to leave Israel. وقتی به عهد جدید میرسیم به نظر میرسه که تمرکز داره از یهودی ها برداشته میشه و به روی گروه دیگه گذاشته میشه. And the Bible concentrates on the disciples of Jesus, the church. و کتاب مقدس تمرکزش رو میگذاره بر روی ایماندارها، شاگردان عیسی مسیح، یعنی همون کلیسا. And this has caused some people to think, well, what does God intend to do with the Jews now? خب الان ممکنه یک چنین سوالی پیش بیاد که بعضیا فکر کنن که الان خدا میخواد با یهودی ها چیکار کنه. Some people say they are enemies of God, they have been cast off forever by God. یه سری ها میگن یهودی ها دشمنان خدا هستن و توسط خدا به طور کامل نابود و از بین رفتن. While some say no, they are actually still really important, even as important as Christians. ولی یه عده دیگه میگن که هنوز هم یهودی ها اهمیت زیادی دارن، مثل مسیحی ها یهودی ها هم مهمن. Neither of those points are true. هیچ کدوم از این دو نظریه درست نیست. What we'll see is in this talk is God's purpose with the Jews. توی این ویدیو در مورد هدف خدا درباره یهودی ها میخوایم صحبت کنیم. And I'll summarize now what we'll see over the talk. و براتون اول خلاصه میکنم که توی این ویدیو میخوایم در مورد چه چیزهایی صحبت بکنیم. The Jewish people were chosen by God to be his people in the Old Testament. یهودی ها در عهد عتیق توسط خدا انتخاب شدن تا قوم برگزیده خدا باشن. And he had dealings with them and they worshipped him. و خدا با یهودی ها در ارتباط بوده و یهودی ها هم خدا رو میپرستیدن. But they were never real true servants of God as a nation. ولی این مردم ها هیچ وقت به عنوان یک قوم کامل و به عنوان یک خادمان حقیقی خدا رو نمیپرستیدن. They didn't follow God properly. به طور درستی خدا رو دنبال نمیکردن. And they showed this when finally they rejected God's son, Jesus. و این موضوع رو میتونیم در نهایت ببینیم که چطور با رد کردن عیسی مسیح این نافرمانیشون رو نشون دادن. And because of this, they were scattered through the earth. به خاطر همین موضوع هم تو کل دنیا، تو کل زمین پخش شدن. They were scattered out of the land of Israel. پخش شدن و از سرزمین اسرائیل بیرون برده شدن. And they couldn't really be called God's people because they didn't accept his son. نمیتونن واقعا مردمان برگزیده خدا خطاب بشن چون خدا رو قبول نکردن. God's people, true people, are the ones who accept Jesus and have faith. مردمان حقیقی خدا کسانی هستند که خدا رو به درستی قبول کنن و ایمانشون رو نشون بدن. But that doesn't mean that God's purpose with the Jewish nation has ended. ولی این به این معنا نیستش که هدف خدا با مردمان بنی اسرائیل تموم شده. As we'll see, there is still a purpose for the Jewish nation. همونطور که تو این ویدیو خواهیم دید، هنوز هم خدا یک هدفی با قوم اسرائیل داره. An opportunity for them to be a people in their land again. و بهشون فرصت رو میده که دوباره در سرزمین خودشون به یک قوم تبدیل بشن. And an opportunity to be back with God if they accept Jesus. و این فرصت هم بهشون داده میشه که اگر عیسی مسیح رو قبول کنن دوباره بتونن به سمت خدا برگردن و مردمان خدا باشن. So let's start in Genesis chapter 12. بیاین امروز با پیدایش باب 12 صفحه 23 شروع کنیم. And here is God talking and giving promises to Abraham. توی این باب خدا داره با ابراهیم صحبت میکنه و وعده هایی بهش میده. So verse 7. آیه 7 رو اول میخونیم. آنگاه خداوند بر ابرام ظاهر شد و فرمود به نسل تو این سرزمین را میبخشم. So God says to Abraham, I will give this land to your descendants.
پس خدا به ابراهیم گفتش که این سرزمین رو به نسل تو میدم. That land was the land we would now call Israel. این سرزمین هم همون سرزمینیه که الان ما اون رو اسرائیل خطاب میکنیم. And we see him repeat this promise in chapter 13. و میبینیم توی باب بعد یعنی باب 13 همین وعده رو دوباره داره تکرار میکنه. Verses 14 to 17. آیات 14 تا 17 باب 13. پس از آن که لوط از ابرام جدا شد، خداوند به ابرام گفت اکنون تو چشمان خیش را برافراز و از جایی که هستی به سوی شمال و جنوب و شرق و غرب بنگر. زیرا سراسر این سرزمین را که میبینی تا ابد به تو و نسل تو خواهم بخشید. نسل تو را همچون غبار زمین میگردانم، چنانکه اگر کسی بتواند غبار زمین را بشمارد، نسل تو را نیز میتوان شمرد. برخیز و در طول و عرض زمین بگرد، زیرا آن را به تو خواهم داد. So there's that promise again. پس میبینیم باز این وعده تکرار شده. To Abraham and his descendants this land was promised. این سرزمین به ابراهیم و نسل ابراهیم وعده داده شده بود. Now, we have a video on this site called The Promises to Abraham. یه ویدئوی جدایی هم داریم که درباره وعده هایی که به ابراهیم داده شده بود توی اون ویدئو صحبت شده. And if you watch that video, you will understand what the promises to Abraham are all about. و اگر اون ویدئو رو نگاه کنید متوجه میشین تمامی وعده هایی که خدا به ابراهیم داده بود در مورد چه چیزهایی بود. And in the ultimate sense, this promise is to Abraham's descendants who are like him because of their faith. و این وعده به نسل ابراهیم داده شده بود، کسانی که ایمانی مشابه با ایمان ابراهیم داشته باشن. Whether Jew or Gentile. که میتونه هم یهودی باشه اون شخص و هم غیر یهودی. Those who have the faith of Abraham are considered Abraham's real descendants. هر کسی که ایمانی مشابه با ایمان ابراهیم داشته باشه میتونه اون نسل واقعی خطاب بشه. And they will inherit this land in the kingdom when Jesus returns. و بعد اونها میتونن این سرزمین رو در پادشاهی خدا وقتی که عیسی مسیح برگرده به ارث ببرن. When those faithful ones are given eternal life. زمانی که عیسی برمیگرده و ایمانداران زندگی ابدی رو دریافت میکنن. And the video on the promises to Abraham will explain this. و توی ویدئویی که در مورد وعده های خدا به ابراهیم هست در مورد این موضوعات صحبت کردیم. But these promises did have an initial fulfillment in the Jews. ولی این وعده ها میدونیم که یک بار در خود یهودی ها محقق شد که این اولین باری هستش که محقق میشه. Because they were the natural descendants of Abraham. چون یهودی ها اون نسل ذاتی و نسل اصلی ابراهیم بودن. So come to Exodus chapter 3. بریم به کتاب خروج باب 3 صفحه 78. And by this time, Abraham's descendants have grown to be a big people. تا این زمان که الان میخوایم خروج رو بخونیم دیگه نسل ابراهیم رشد کرد و به تعداد زیادی تبدیل شده. But they're not in the land of Israel. ولی هنوز تو سرزمین اسرائیل نیستن. They're slaves in Egypt. در مصر برده هستن. And so, in Exodus, God appears to say he will bring them out of Egypt. توی خروج خدا میخواد با اینها صحبت میکنه و میخواد اینها رو از مصر خارج کنه. So verses 6 to 8. آیات 6 تا 8 باب 3 رو میخونم. و افسود من هستم خدای پدرت، خدای ابراهیم، خدای اسحاق و خدای یعقوب. موسی روی خود را پوشانید زیرا ترسید به خدا بنگرد. خداوند گفت من تیر روزی قوم خود را در مصر دیدم و فریاد آنها را از دست کارفرمایان ایشان شنیدم و از رنجشان نیک آگاهم. پس اکنون نزول کرده ام تا آنان را از چنگ مصریان برهانم و از آن سرزمین به سرزمینی خوب و پهناور برآورم، به سرزمینی که شیر و شهد در آن جاری است، یعنی سرزمین کنعانیان، هیتیان، اموریان، فرزیان، هویان و یبوسیان. So God says, I've seen my people suffering in Egypt. پس خدا میگه که دیدم که مردمانم توی مصر دارن رنج میکشن. So I'm going to save them and bring them out from there. و میخوام اونها رو نجات بدم و از مصر بیارمشون بیرون. And bring them up to a good land. و میخوام اونها رو به سمت یک سرزمین خوبی ببرم. And the land he's talking about is the land of Israel.
این سرزمینی هم که خدا داشته در موردش صحبت میکرده همون سرزمین اسرائیل بوده. The land which had been promised to Abraham and his descendants. همون سرزمینی که خدا به ابراهیم و نسل ابراهیم وعده داده بود. And so God brings the people of Israel out from Egypt. پس خدا مردمان بنی اسرائیل رو از مصر خارج میکنه. And if you come to Exodus 19, we can see when they become his people. اگر بریم به خروج باب 19 صفحه 98 میبینیم که الان از مصر خارج شدن و به مردمان خدا و به قوم خدا تبدیل شدن. In Exodus 19, we will read the words of God to the nation of Israel through Moses. توی کتاب خروج باب 19 هم کلام خدا به مردم بنی اسرائیل رو میخونیم که خدا از طریق موسی این کلام رو به اونها میگفته. So we'll read verses 4 to 8. آیات 4 تا 8 رو میخونیم. شما خود دیدید که بر مصریان چه کردم و چگونه شما را بر بالهای عقابان حمل کرده نزد خدا بردم. حال اگر واقعا صدای مرا بشنوید و عهد مرا نگاه دارید، از میان جمیع قومها ملک خاص من خواهید بود. زیرا تمامی زمین از آن من است. شما برای من مملکتی از کاهنان و امتی مقدس خواهید بود. این است آنچه باید به بنی اسرائیل بگویی. پس موسی آمده مشایخ قوم را فراخواند و همه این سخنان را که خداوند به او فرموده بود با ایشان در میان گذاشت. همه قوم یک صدا پاسخ دادند هر آنچه خداوند فرموده است خواهیم کرد. So God says, I'm going to make a covenant with you, Israel. پس خدا میگه که میخوام با شما یعنی با بنی اسرائیل یک عهدی ببندم. And he says, out of all the nations, you will be my people. و میخوام شما رو بین تمامی آدم‌هایی که توی زمین هستن شما رو به عنوان قوم خودم به عنوان مردمان خودم انتخاب کنم. You will be my holy nation. شما قراره که قوم مقدس من باشید. But he says this would happen if they fully obeyed his covenant. و بهشون گفته که زمانی میتونن قوم مقدس و برگزیده خدا باشن که تمامی فرامین خدا رو انجام بدن و ازش اطاعت کنن. And this is important. و این خیلی مهمه. Israel would be God's special people if they obeyed him. قرار بود بنی اسرائیل مردمان برگزیده خدا و مردمان خاص خدا باشن اگر مطیع فرامین خدا باشن. So if they didn't obey him, they wouldn't be his special people. پس اگر مطابقت نمی‌کردن و قوانین خدا رو رعایت نمی‌کردن، اون قوم خاص نمی‌شدن. And the people in verse 8 say, yes, we will do that. و می‌بینیم توی آیه 8 مردم گفتن بله ما این کار رو می‌کنیم. The next chapter we're going to go to is Deuteronomy chapter 28. آیه بعدی که می‌خوام در موردش با هم بخونیم توی کتاب تثنیه باب 28 هستش. This is about 38 years after what we've just read in Exodus. این تیکه‌ای که الان می‌خوایم بخونیم یه چیزی حدود 30 سال بعد از آیه قبلی تو خروج بود. And the people are just about to go into the land of Israel. و مردم اینجا نزدیک بودن که وارد سرزمین وعده بشن. And the book of Deuteronomy is the speech from Moses to them before they go in. و کتاب تثنیه هم سخنرانی موسی به بنی اسرائیل قبل از ورودشون به سرزمین وعده است. Now chapters 28 to 30 are a section called the blessings and curses. توی باب‌های 28 تا 30 قسمت‌هایی هستش که در مورد برکات و نفرین‌هایی به اونها گفته شده و لعنت‌هایی به اونها گفته شده. And the summary of the section is that God says, if you obey me, good things will happen. و بخوام اگر این باب‌ها رو خلاصه کنیم خدا بهشون میگه اگر از من اطاعت کنید چیزهای خوب براتون اتفاق میفته. But if you don't obey me, bad things will happen. ولی اگر اطاعت نکنید چیزهای بدی براتون اتفاق میفته. So let's read verses 49 to 50 and I'll explain them, just the context of them. بیاین اول تثنیه صفحه 256 آیات 49 تا 50 رو بخونیم. God has been explaining that he will bring punishments on Israel if they disobey him. توی این قسمت خدا داره توضیح میده که اگر بنی اسرائیل نافرمانی کنن خدا اونها رو مجازات میکنه. And the punishments get more and more the more if they disobey him.
و هرچه بیشتر نافرمانی کنن مجازات ها هم بیشتر میشه. And the final punishment, if they never start obeying him properly, is being conquered. و در نهایت اگر به هیچ وجه دیگه خدا رو دنبال نکنن و از خدا اطاعت نکنن، مجازات نهایی اینه که شکست بخورن و به بردگی گرفته بشن. So let's read 49 and 50. حالا بیاین آیات 49 و 50 باب 28 رو بخونیم. خداوند از دوردست‌ها یعنی از کرانه جهان قومی را که چون عقاب فرود می‌آید بر شما خواهد آورد. قومی را که زبانش را نمی‌فهمید. قومی با سیمای خشن که پیران را حرمت نمی‌دارند و بر جوانان رحم نمی‌کنند. So God says, I will bring a nation from far away. پس خدا داره بهشون میگه که یک قومی رو از دوردست‌ها قراره بفرستم. A nation whose language you don't know. یک قومی قراره براتون بفرستم که زبونش رو هم نمی‌فهمید. And in the verses afterwards, he says that this nation would conquer Israel. و بعد میگه که قراره این قوم شما رو یعنی اسرائیل رو شکست بده و بر شما مسلط بشه. And then verses 64 to 66. بعد آیات 64 تا 66 رو میخونیم. و خداوند شما را در میان تمامی قوم‌ها از یک کران زمین تا کران دیگر پراکنده خواهد ساخت. در آنجا خدایان غیر را از چوب و سنگ که نه خود می شناختید و نه پدرانتان عبادت خواهید کرد. در میان آن قوم‌ها روی آسایش نخواهید دید و برای کف پایتان جای استراحت نخواهید یافت. بلکه خداوند در آنجا به شما دل لرزان و چشمان کمسو و روح پژمرده خواهد داد. جان شما پیش رویتان معلق خواهد بود و شب و روز شما در ترس سپری خواهد شد و از زنده ماندن خود مطمئن نخواهید بود. And so God says, at this conquering, you will be scattered through the earth. و خدا بهشون میگه که وقتی دارن شما رو شکست میدن، بعد از اون تو کل دنیا قراره پخش بشید. And you will find no resting place, no place to call home properly. و قراره که وقتی به صورت آدم‌هایی توی کل دنیا پخش شدید و هیچ جایی برای استراحت نتونید پیدا کنید، هیچ جایی پیدا نکنید که بتونید اسمش رو بگذارید خونه. This is what God said would happen if they really disobeyed him. پس این کلام خدا بود که بهشون گفته بود اگر واقعاً از خدا نافرمانی کنن چنین چیزی براشون اتفاق میفته. So, come to Matthew chapter 27. بیاین حالا به انجیل متی باب 27 صفحه 1296. And that's quite a big jump to the New Testament. خب یک پرش خیلی بزرگ داشتیم از عهد عتیق به عهد جدید. So we'll explain what's happened in between. الان براتون توضیح میگیم که این وسط چه اتفاقاتی افتاده. The people of Israel went into the land. مردمان اسرائیل وارد سرزمین وعده شدند. And a few hundred years later they became a kingdom. و بعد چند صد سال بعدش به یک پادشاهی تبدیل شدند. But the people of Israel could never really be called truly faithful. ولی مردمان اسرائیل هرگز نمیتونستن به صورت کامل ایماندار خطاب بشن. They had good periods when they were obeying God. زمانهای خوبی داشتن که از خدا اطاعت میکردن. And they had bad periods when they were disobeying God. و بعضی وقتها هم بود که زمانهای بدی بود و اونها نافرمانی میکردن از خدا. They had good kings who led the people well. هم پادشاهان خوبی داشتن که باعث میشد اونها رو به درستی هدایت کنن. And they had bad kings who led them away from God. و هم پادشاهان بدی داشتن که اونها رو از خدا دور میکردن. And they have good and bad things happen to them. و اتفاقات بد و خوب زیادی براشون اتفاق میافتاد. As God said would happen. دقیقاً همونطور که خدا بهشون گفته بود قرار اتفاق بیفته. And at one point they were even conquered and taken into captivity. و بعد در نهایت به جایی رسیدن که شکست خوردن و به بردگی و اسارت برده شدن. The big empires of Assyria and Babylon took them captive. امپراتوری بزرگ سوریه و بابل اونها رو گرفتن و به اسارت بردن. But that wasn't what God was talking about in Deuteronomy. ولی این اون چیزی که خدا تو تثنیه میگفت نبود. Because they weren't scattered through the whole earth. چون هنوز میبینیم تو کل دنیا پخش نشدن تا اونجا. And they actually, in the Old Testament, were allowed to come back to the land. و می‌بینیم که توی عهد جدید دوباره اینها با هم جمع شدن و توی سرزمین قرار دارن. And be a nation again. و دوباره یک قوم شدن.
And they were still a nation in the land when Jesus came. و بعد از اینکه عیسی بیاد باز هم قراره توی اون سرزمین یک قوم و یک ملت باشن. But this is when they showed truly they weren't God's people. اینجا اونجایی بود که نشون دادن به راستی مردمان حقیقی و مردمان خاص خدا نیستن. And they showed they weren't the descendants of Abraham. و نشون دادن که نسل ابراهیم نیستن. Because they didn't have Abraham's faith. چون اون ایمانی که ابراهیم داشت رو نداشتن اینها. What they did was they rejected Jesus. چیزی که اینها داشتن از خودشون نشون میدادن این بود که عیسی را رد کرده بودن. They rejected him and handed him to the Romans to be executed. یهودی‌ها عیسی رو رد کردن و دادنش به امپراتور و اون رو شکنجه دادن. So let's read verses 24 to 26. حالا بیاین متی باب 27 از آیات 24 تا 26 رو بخونیم با هم. چون پیلاطس دید که کوشش بیهوده است و حتی بیم شورش می رود، آب خواست. دستهای خود را در برابر مردم شست و گفت من از خون این مرد بری هستم. خود دانید. مردم همه در پاسخ گفتند خون او بر گردن ما و فرزندان ما باد. آنگاه پیلاطس باراباس را برایشان آزاد کرد و عیسی را تازیانه زده سپرد تا بر صلیبش کشند. So Pilate and the Roman did not want to kill Jesus. پس پیلاطس و رومیان نمیخواستند عیسی رو بکشند. But in the end the Jews convinced them to. ولی در نهایت یهودی ها اونها رو متقاعد کردند. And they said his blood is on us. و گفتند خون اون به گردن ما باشه. And this was the ultimate sin in rejecting Jesus. این بزرگترین گناه هست که عیسی رو رد کردن اونها. And handing him over to be killed. و اون رو سپردن دست سران تا اون رو بکشن. Now we know that Jesus rose from the dead. خب میدونیم که بعد از مرگ عیسی از مرگ رستاخیز پیدا کرد. And it was in God's plan that he would rise from the dead. و این از اول هم توی نقشه خدا بود که از مرگ رستاخیز پیدا کنه. To bring forgiveness and salvation. تا بخشش و رستگاری رو به ارمغان بیاره. And Jesus' disciples went and preached this to everyone. و شاگردان عیسی هم رفتن و همین موضوع رو به همه بشارت دادن. And a lot of Jews started to believe. یهودی‌های زیادی شروع کردن به ایمان آوردن به عیسی. And in the early chapters of Acts, there are many Jews that become baptized disciples of Jesus. و توی باب‌های اول اعمال رسولان می‌بینیم که تعداد زیادشون برگشتن به سمت عیسی و تعمید شدن و به شاگرد مسیح تبدیل شدن. So clearly Jews were still welcome to be disciples of Jesus. پس کاملا واضح هستش که هنوز هم یهودی‌ها جایی براشون هست که به سمت عیسی برگردن و اون قوم خاص خطاب بشن. But on the whole, the majority of the Jewish people still rejected Jesus. ولی در کل اکثریت یهودی‌ها هنوز هم عیسی رو رد می‌کردن. They wouldn't accept him. عیسی رو قبول نمی‌کردن. And they persecuted his disciples. و شاگردان مسیح رو رنج و شکنجه می‌دادن. So they actually showed that they were enemies of God because they were enemies of Jesus. پس در حقیقت نشون دادن که اونها دشمنان خود خدا هستند چون دشمنان عیسی بودن و عیسی رو کشتن. And we can see this in Acts chapter 28. و در کتاب اعمال رسولان باب 28 صفحه 1458 این نکته رو می‌بینیم. And we see Paul speaking to some Jews. می‌بینیم که اینجا پولس رسول داره با بعضی از یهودی‌ها صحبت می‌کنه. So Acts chapter 28 and verses 23 to 28. پس اعمال رسولان باب 28 صفحه 1458 آیات 23 تا 28. پس روزی را تعیین کنید و شماری بسیار به محل اقامت او آمدند تا با وی ملاقات کنند. او از صبح تا شب به تفصیل درباره پادشاهی خدا با آنان سخن گفت و کوشید با استناد به تورات موسی و کتب پیامبران درباره عیسی مجابشان کند. برخی سخنان او را پذیرفتند، اما دیگران از ایمان آوردن سر باز زدند. پس در حالی که با یکدیگر جر و بحث می‌کردند، آن مکان را ترک گفتند. اما پیش از آن که آنجا را ترک گویند، پولس کلام آخرین خود را بیان داشت و گفت:
روح القدس چه درست با پدران شما سخن گفت، آنگاه که به واسطه اشعیای نبی فرمود: نسل این قوم برو بگو به گوش خود خواهید شنید اما هرگز نخواهید فهمید، به چشم خود خواهید دید اما هرگز درک نخواهید کرد، زیرا دل این قوم سخت شده، گوشهایشان سنگین گشته و چشمان خود را بستند. مبادا با چشمانشان ببینند و با گوشهایشان بشنوند و در دلهای خود بفهمند و بازگشت کنند و من شفایشان بخشم. پس بدانید که نجات خدا نزد غیر یهودیان فرستاده شده است و آنها گوش فرا خواهند داد. So this passage summarizes what has kept happening all throughout the book of Acts. این آیات داره خلاصه میکنه تمامی چیزهایی که توی اعمال رسولان اتفاق افتاده. The Jews have the gospel preached to them. به یهودی ها انجیل بشارت داده شد. And some believe, بعضیاشون ایمان پیدا کردن. but most do not. ولی بیشترشون ایمان پیدا نکردن. And that's why Paul in verse 28 says, God's salvation has been sent to the Gentiles. به خاطر همینه که پولس توی آیه 28 گفته نجات خدا نزد غیر یهودی ها فرستاده میشه. And he says they will believe. و بعد گفته که اونها ایمان پیدا میکنن. Now shortly after this, God's prophecy from Deuteronomy came true. یه مقدار بعد از نظر زمانی بعد از این واقعه اون پیشگویی که خدا تو تصنیه کرده بود محقق میشه. The Roman armies came against Jerusalem. رومی ها و ارتش روم میان و با یهودی ها و اورشلیم می جنگن. The people had rebelled against Rome. مردم بر ضد روم شورش میکنن. And the Romans destroyed Jerusalem. و رومی ها اورشلیم رو نابود میکنن. They conquered Israel. و اسرائیل رو به صورت کامل شکست میدن و برش غلبه میکنن. And they wouldn't allow the Jews to live there. و به یهودی ها اجازه نمیدن که اونجا بمونن و اونجا زندگی کنن. They took them from there and scattered them throughout the world. یهودی ها رو از اونجا بیرون میکنن و تو کل دنیا یهودی ها پخش میشن. And the Jews have never, for most of history, had a place to call home. و تو بیشتر تاریخ اگر نگاه کنید یهودی ها جای خاصی نداشتن که به عنوان خونه خودشون باشه. There were Jewish communities throughout the world. جوامع یهودیتی توی دنیا وجود داره. But they didn't really, until recently, have a land they could say, this is our home. ولی واقعا سرزمینی نداشتن که اون رو واقعا سرزمین خودشون و خونه خودشون خطاب کنن تا این اواخر که این اتفاق افتاد. And in the majority, Jews reject Jesus completely. و یهودی ها اکثریتشون عیسی رو به صورت کامل رد کردن. They say that Jesus was a false prophet. گفتن که عیسی یک نبی دروغینه. And they are still waiting for their Messiah. و هنوز هم یهودی ها منتظر مسیح خودشون هستن که بیاد. And they don't believe Jesus was their Messiah. و ایمان ندارن که عیسی مسیح اونهاست. And as Paul said, the gospel went to the Gentiles. و همونطوری که پولس اینجا گفت انجیل به سمت غیر یهودی ها میره و به اونها بشارت داده میشه. And the vast majority of disciples are not Jewish. و اکثر شاگردها الان میبینیم که یهودی نیستن، غیر یهودیان هستن. So we cannot say that the Jews are God's people because they do not accept his son. پس نمیتونیم بگیم که یهودی ها مردمان خدا هستن چون یهودی ها پسر خدا رو قبول نکردن. But that doesn't mean that God doesn't still have a plan for them. ولی این حرف به این معنی نیستش که خدا دیگه نقشه‌ای با اونها نداره و دیگه توی هدف خدا نیستن. God does have a plan to bring them back to the land of Israel. در حقیقت خدا برای اونها یک نقشه‌ای داره تا اونها رو دوباره به سرزمین اسرائیل برگردونه. To give them another chance to accept Jesus as their king. و خدا میخواد به اونها یک شانس دیگه بده تا عیسی مسیح رو به عنوان پادشاه خودشون قبول کنن. And Paul tells us this in Romans chapter 11. پولس رسول در رومیان باب 11 صفحه 1474 در مورد این موضوع صحبت میکنه. And Paul is writing to Christians to explain to them about the future purpose with the Jews. و پولس توی این نامه در مورد
آینده یهودی ها صحبت میکنه که چه اتفاقاتی برای یهودی ها میفته. این رو برای شاگردان و ایماندارها توضیح میده. So Romans chapter 11 and verses 25 to 27. پس رومیان باب 11 آیات 25 تا 27. ای برادران، نمیخواهم از این راز غافل باشید، مبادا خود را دانا بپندارید که سخت‌دلی بر بخشی از اسرائیل حکم فرما شده است تا وقتی که شمار کامل غیر یهودیان داخل گردند و این چنین تمامی اسرائیل نجات خواهد یافت، چنانکه نوشته شده است رهاننده از صهیون خواهد آمد و بیدینی را از یعقوب برخواهد انداخت و این عهد من با ایشان خواهد بود هنگامی که گناهانشان را بزدایم. So Paul says Israel has become hard-hearted for a time. پس پولس داره میگه که یهودی ها و بنی اسرائیل برای یک مدتی دلشون سخت شده بود. But in the future they will be saved. ولی در آینده قرار نجات پیدا کنن. He says a deliverer will come from Zion, which is Jerusalem. میگه که قرار یک نجات دهنده از صهیون بیاد که صهیون همون اورشلیمه. And he will turn the people back to God. و قرار این نجات دهنده مردم رو به سمت خدا برگردونه. And take their sin away. و گناهان اونها رو از بین ببره. So quite clearly there is a future for the Jews in Israel again. پس به صورت واضح توی این آیات میبینیم که هنوز هم در آینده یک جایی برای یهودی ها در اون سرزمین وجود داره. And God prophesied this all the way back in Deuteronomy. و خدا توی تثنیه در مورد همه اینها پیشگویی کرده بود. So come back to Deuteronomy and chapter 30. برگردیم به همون کتاب تثنیه که اول با هم خوندیم، باب 30 صفحه 259. Remember in chapter 28 God prophesied they would be scattered. یادتون باشه که توی باب قبل خدا بهشون گفته بود که پیشگویی کرده بود که قراره تو دنیا پخش بشن. In chapter 30 he prophesies they will be regathered. ولی توی باب بعدی یعنی باب 30 خدا پیشگویی میکنه و میگه که قراره دوباره جمع بشن. So let's read verses 1 to 6. از باب 30 آیات 1 تا 6 رو میخونیم. چون این چیزها یعنی برکت‌ها و لعنت‌هایی که در برابرتان نهادم همگی بر شما واقع شود و آنها را در میان همه اقوامی که یهوه خدایتان شما را بدانجا میراند به یاد آورید و شما فرزندانتان با تمامی دل و جان خود نزد یهوه خدای خیش بازگردید و صدای او را در هر آنچه امروز به شما فرمان میدهم اطاعت کنید، آنگاه یهوه خدایتان نیز سعادت را به شما باز خواهد گردانید و بر شما رحم کرده دیگر بار شما را از میان تمامی اقوامی که یهوه خدایتان شما را بدانجا پراکنده ساخته بود گرد خواهد آورد. اگر ترک شدگان شما تا به کران آسمان نیز باشند، یهوه خدایتان شما را از آنجا گرد آورده باز خواهد آورد و یهوه خدایتان شما را به سرزمینی که پدرانتان به ملکیت یافتند باز خواهد گردانید و مالک آن خواهید شد و او شما را کامیابتر و پرشمارتر از پدرانتان خواهد ساخت. یهوه خدایتان دل شما و دل فرزندان شما را ختنه خواهد کرد تا او را با تمامی دل و جان خود دوست داشته زنده بمانید. So in these verses God predicts, he promises that one day they will be regathered. پس توی این آیات میبینیم خدا پیشگویی کرده که یک روزی دوباره قرار این قوم با هم جمع بشن. He talks about them being brought back from the farthest away land to the land of their ancestors. داره بهشون میگه که قراره از دورترین نقاط جهان جمع بشن و برگردن به سرزمینی که نیاکانشون داشتن. That he will have compassion and regather them. بهشون میگه که قراره بر اونها رحم کنه و اونها رو دوباره دور هم جمع کنه. Now it's important to say that these verses are not fulfilled by what's happening in Israel at the moment. نکته مهم اینه که باید بهتون بگیم این آیات هنوز هم اتفاق نیفتاده، هنوز محقق نشده. وقتی میبینیم که الان توی سرزمین اسرائیل یهودی ها جمع شدن، این هنوز محقق نشده این پیشگویی. There is a nation of Israel again. یک قوم
اسرائیل دوباره قراره وجود داشته باشه. And a number of Jews have come back and now live there. و تعداد زیادی از یهودی ها برگشتن و دارن الان اونجا زندگی میکنن. But that is not a fulfillment of this passage. ولی این اتفاقاتی که امروزه افتاده تحقق این آیات نیست هنوز. Because this passage says in verse 2, it's when they return to God and obey him with all their heart that they will be brought back. چون تو آیه دوم گفته بوده که زمانی که به سمت خدا برگردن و با تمام دل و جانشون خدا رو بپرستن، اون موقع است که به طور کامل برگردونده میشن. And they haven't. ولی هنوز اینطور نشده. They still reject Jesus and say he's a false prophet. هنوز هم یهودی ها عیسی رو رد میکنن و میگن عیسی یک نبی دروغینه. So these verses are still to be fulfilled. پس این آیات هنوز زمانش نرسیده که محقق بشه. God has allowed some of the Israelites, it seems, to have come back. خدا به یک سری از بنی اسرائیل اجازه داده که برگردن به سرزمین اسرائیل. Maybe to alert people to the fact that his promises are about to be fulfilled. شاید این کار برای این اتفاق افتاده که به باقی آدم‌ها این هشدار رو بده که این پیشگویی قرار محقق بشه. But this full regathering will not happen until they turn back to God. ولی این چیزی که توی این آیات گفته، یعنی زمانی که اونها به طور کامل برگردونده بشن به سرزمینشون و به سمت خدا، هنوز اتفاق نیفتاده و زمانی هستش که با تمام دل و جونشون به خدا ایمان داشته باشن. The Bible tells us when they will turn back. کتاب مقدس حتی به ما میگه که چه زمانی اینها قراره به سمت سرزمینشون و خدا برگردن. And the answer is in Zechariah and chapter 12. جواب این قسمت توی کتاب زکریا باب 12 صفحه 1241 هستش. And Zechariah chapter 12 is a prophecy of future times. زکریا باب 12 یک پیشگویی درباره زمان آینده هستش. And it prophesies that Jerusalem and Israel will be in trouble. و پیشگویی کرده تو اینجا که اورشلیم و بنی اسرائیل با مشکل روبرو میشن، در سختی ها هستن. They will be attacked by lots of the nations around. و قرار توسط قوم های اطرافشون محاصره بشن و بهشون حمله بشه. And as we watch the news today, we can see that likely to happen. و اگر اخبار رو ببینیم میبینیم که امروز هم دقیقاً یه چنین چیزهایی داره اتفاق میفته. But it says God will step in to save them. ولی گفته که خدا اونها رو قرار نجات بده. To save them from destruction. قرار اونها رو از نابودی نجات بده. And then they will turn back to him. و بعد از اونه که اونها به سمت خدا برمیگردن. And let's read verse 10. آیه 10 رو با هم میخونیم. و بر خاندان داوود و بر ساکنان اورشلیم روح فیض و دعاهای ملتمسانه را خواهیم ریخت و بر من که نیزه ام زده اند خواهند نگریست و برای من مانند کسی که به جهت تنها فرزندش به سوگ نشیند سوگواری خواهند کرد و همچون کسی که به جهت نخست زاده‌اش بگرید به تلخی خواهند گریست. So it says they will look upon someone who they had previously pierced. پس میگه که به کسی نگاه میکنن که قبلش اون شخص رو با نیزه زدن. And they would mourn and be upset. و گریه میکنن و ناله میکنن و بسیار ناراحتن. This is describing when Jesus returns. اینجا داره در مورد بازگشت عیسی صحبت میکنه. Remember, Jesus' kingdom will start in Jerusalem. و یاد داشته باشین که پادشاهی عیسی مسیح قرار از اورشلیم شروع بشه. He will fulfill the promise to David that he would rule over all of Israel. عیسی مسیح قراره اون وعده‌ای که به داوود داده شده بود رو محقق کنه. همون وعده‌ای که میگفت شخصی از داوود میاد که بر تخت پادشاهیش و بر کل دنیا فرمانبرداری میکنه و بر اورشلیم. So when Israel are in trouble, Jesus will return and save them. پس وقتی که اسرائیل با مشکل روبرو میشه، عیسی برمیگرده و اونها رو نجات میده. From nations who want to completely destroy and massacre them. اونها رو از دست قوم‌های اطرافشون نجات میده و نمیذاره نابود بشن. And then Jesus will show himself to the Jewish people. و بعد عیسی خودش رو به یهودی‌ها نشون میده. And they will realize they've been wrong all along. و بعد اونها تشخیص میدن که تمام مدت داشتن اشتباه میکردن. And they will be upset because they rejected him. و ناراحت میشن چون عیسی رو رد کرده بودن.
but then they will turn back to him. و بعد از اینه که به سمت عیسی برمیگردن. Then all Jews will be gathered back to Israel. اون موقع است که همه یهودی ها دوباره برمیگردن تو اورشلیم. And they will be given the opportunity to once again live in the land. و دوباره بهشون این فرصت داده میشه که یک بار دیگه توی اون سرزمین اسرائیل زندگی کنن. And this time they will hear the gospel and believe and become disciples of Jesus. و این بار کلام رو میشنون، ایمان پیدا میکنن و به شاگرد عیسی تبدیل میشن. So Israel will be the first nation to accept Jesus. پس قرار اسرائیل اولین قوم و اولین ملتی باشه که عیسی رو قبول میکنه. And from there the kingdom will spread throughout the whole earth. و بعد از اونجا پادشاهی رشد میکنه و کل دنیا رو پر میکنه. Until all nations and people have accepted Jesus. تا زمانی که تمامی ملت ها و تمامی قوم ها خود عیسی مسیح رو قبول کنن و به قوم عیسی تبدیل بشن. So that is the future for Israel in God's purpose. پس این آینده‌ای هستش که برای بنی اسرائیل و در هدف خدا قرار داره. It is not right to call them God's people at the moment. درست نیست که در حال حاضر بنی اسرائیل رو مردمان خاص خدا خطاب کنیم. Because they aren't. They reject God's son, Jesus. چون مردمان خاص خدا نیستن، پسر خدا عیسی مسیح رو رد کردن و کشتنش. God's people are those who have accepted and become disciples of Jesus. مردمان خدا کسانی هستند که خدا و عیسی رو قبول کردن و به شاگردان عیسی تبدیل شدن. But God's purpose with Israel is not finished. ولی هدف خدا و نقشه خدا با قوم بنی اسرائیل هنوز تموم نشده. Those initial promises to Abraham will still be fulfilled. اون وعده هایی که در ابتدا به ابراهیم داده شده بود هنوز باید محقق بشه. Jesus will come back to the earth. عیسی مسیح به زمین برمیگرده. And this time the Jewish people will accept him. و اون لحظه که برگرده دیگه یهودی ها میبینن عیسی رو و قبول میکنن. And they will be the first nation that Jesus rules over when the kingdom starts. و قراره اولین قومی باشن که وقتی عیسی برمیگرده عیسی رو قبول میکنن و پادشاهی رو از اونجا شروع میکنن. And out of them, those who choose to follow Jesus will be forgiven their sins. و بعد از اون هر کسی که عیسی مسیح رو قبول کرده باشه اون رو دنبال کنه گناهانش بخشیده میشه. And will be able to have eternal life when the kingdom finally is complete. گناهانش بخشیده میشه و میتونه زندگی ابدی رو دریافت کنه و توی پادشاهی خدا وقتی کل دنیا رو پر کرد توی اون پادشاهی میتونه تا ابد زندگی کنه. So this is the teaching about the Jews in the purpose of God. پس این تعلیمی بود که میخواستیم در مورد یهودی ها در نقشه و هدف خدا بگیم. Thank you very much. ممنونیم از تماشاتون.